دوستان سلام. به کانال پارادوکسیلیم خوش اومدید. بیشتر آدم‌ها خاطرات یکسانی از دکتر و دکتر رفتناشون دارن. اینکه دکتر از شما میپرسه مشکلتون چیه یا کجاتون درد میکنه و بعد شما درد و مشکلتون رو میگید و در آخر دکتر براتون دارو تجویز میکنه. امروز می‌خوایم راجع به یک دکتر کاملا متفاوت صحبت کنیم با روش‌های نامتعارف نسبت به دکترای امروزی. برگردیم به 100 سال پیش به شهر وین، پایتخت کشور اتریش. مطب دکتر زیگموند فروید. نام این ویدیو خاطرات مطب دکتر زیگموند فروید. در مورد فروید فقط به همین یک جمله بسنده می‌کنیم که او یک عصبشناس، روانشناس اتریشی بود و مهمتر از همه پایه‌گذار علم روانکاوی. نمی‌خوایم قضاوت کنیم افکار و شخصیت پیچیده و بسیار عمیق فروید رو. در مطب دکتر فروید در وین اتریش رو میزنیم و به صورت نامحسوس شاهد بیماران و تجویزات او برای بهبود حال اونها میشیم. یک روز بعد از ظهر خانمی وارد مطب دکتر فروید شد. زنی حدوداً 35 ساله، بسیار زیبا و جذاب به نام خانم پلانک. این زن از وسواس شکایت میکرد که باعث میشد هر روز روزی 30-40 بار دستشو بشوره. و عجیبتر از اون این که بدون پوشیدن دستکش به هیچ چیزی دست نمیزد و چیزی رو به صورت مستقیم لمس نمیکرد. این آرزه ترس متراکمی از ناپاکی بود. این زن جوان اولین نفر از این گونه بیمارها نبود. دکتر فروید پرسید خانم پلانک، نمایشنامه مکبث اثر ویلیام شکسپیر رو دیدید و یا خوندید؟ زن جواب داد آی دکتر، ارتباط اون رو با وضع خودم نمیفهمم. فروید گفت در اون نمایشنامه آیا خاطرتون هست وقتی که خانم مکبث برای کشتن شاه توطئه چید، بعد از اون همش سعی میکرد خون روی دستش رو بشوره؟ هیچ عطر عربی هم نمیتونست اون دستای کوچیک رو خوشبو کنه. خانم پلانک با تعجب گفت دکتر فروید، من اصلا متوجه منظورتون نمیشم. میخواید بگید من کسی رو کشتم و دستم به خون کسی آلوده است؟ فروید جواب داد آه نه، منظور شکسپیر هم نمادینه. این سوالی که ازتون میپرسم شاید بتونه راهی جلوی پامون واسه درمان بیماری بگذره. سوالی خصوصی تر از شما میپرسم. آیا شما سایر اعضای بدنتون رو هم مثل دستاتون دم به دم و هر لحظه میشورید؟ خانم پلانک عصبانی شد و گستاخانه جواب داد به شما چه ربطی داره که من تنم رو در روز چند بار میشورم؟ دکتر زیگموند فروید گستاخی بیمارش رو نادیده گرفت و با حفظ آرامش و کنترل لحنش گفت شما پاسخ من رو دادید خانم. چند لحظه بعد اون زن خانم پلانک با لحنی حاکی از خودنمایی جواب داد بسیار خوب، من هر نیم ساعت یک بار آلت تناسلیم رو میشورم. اطلاعاتتون تکمیل شد دکتر فروید؟ اینکه من هر نیم ساعت یک بار اندام تناسلیم رو میشورم چه ربطی به ناراحتی عصبی من داره؟ دکتر فروید در جواب گفت این حرکت یک نشانه ای از بیماری است. مطمئناً میدونید که شما در پی شستن چرک و کثافت نیستید. زن با چهره عصبانی و خشمگینی گفت پس چه چیز رو میشورم؟ فروید جواب داد گناه رو خانم پلانک. شما هر روز بارها سعی در شستن گناه خودتون دارید. خانم پلانک مدتی با چشمان از حدقه در اومده زیر سایه سکوتی سنگین به دکتر فروید خیره شد و بعد از لحظه‌ای زد زیر گریه، اما حرفی نزد حتی تا چند جلسه دیگه، تا اینکه چند روز بعد خانم پلانک با این سوال خودش سر صحبت رو باز کرد. دکتر شما از کجا فهمیدید؟ دکتر فروید جواب داد موارد بسیاری از ترس از آلودگی داشتم که همه اونها حاصل نوعی لغزش اخلاقی بود. مشکلی که در مواجهه با اون بیمار نمیتونه باهاش روبرو بشه و سعی میکنه از خاطره خودآگاه خودش رهایی پیدا کنه و اون خاطره رو و اون گناه رو از خودش دور کنه. زن با صدای گرفته‌ای پاسخ داد به شوهرم خیانت میکردم. شیفته مردی شده بودم. اون مرد مدت کوتاهی منو مجذوب خودش کرده بود. حدود 2 ماه هر روز بعد از ظهر به خونه اون مرد میرفتم. دکتر گفت و این همون بی‌وفاییه که میخواستید از ذهن خودتون بیرونش کنید؟ زن گفت همیشه احساس پشیمونی میکردم و کاری از دستم ساخته نبود. اما آدم که نمیتونه شب و روزش رو با پشیمونی بگذرونه. به خصوص اگه خونه، شوهر، فرزندان و والدینی داشته باشه که همه رو با هم دوست داره. تصمیم گرفتم اون رنج رو در ذهنم به عقب برونم و خودم و خانواده‌ام رو ازش دور نگه دارم. این تنها راهکاری بود که در مورد این حس گناه میتونستم انجام بدم. دکتر فروید گفت قبل از شما بیماری داشتم که میگفت یک بار موضوع ناخوشایندی برام پیش اومد. تلاش کردم تا اون رو از ذهنم دور کنم و موفق شدم. اما گرفتار ناراحتی فعلیم شدم که نمیتونم از اون خودم رو رها کنم. این وسوسه شما در مورد چرک و پلیدی جانشین یک خاطره ناسازگاره. اما از وسوسه اون بیشتر از لغزشتون رنج میبرید. آیا زمان اون نرسیده که با خطای خودتون روبرو بشید؟ خودت رو ببخشی و وقف خدمت به شوهر و فرزندانت بکنی؟
اگه به این وسوسه مجال رشد بدی، در نهایت یک روز سلامت شما را از بین میبره. اگه فکر میکنید که نمیتونید خودتون رو ببخشید و احساس گناه رو از خودتون دور کنید، شاید راه حل این باشه که به شوهرتون اعتراف کنید. گرچه این کار رنج‌آورتر خواهد بود، اما بیشتر مردان و زنانی که همدیگر رو دوست دارن مسئله رو حل میکنند و این کار هم خیال شما رو آسوده تر میکنه. هر روز بیماران بسیاری به مطب دکتر فروید می اومدند. پیر و جوان، دارا و ندار، زن و مرد و بیمارانی که نتونسته بودن درد خودشون رو با پزشکای دیگه‌ای در میون بگذارن. در یک مورد زنی دچار وسواس حسابگری بود. خودش رو مجبور میکرد که هر پله و هر تخت فرشی که روش پا میگذاره رو حتی دفعات ادرار کردن خودش رو بشماره تا ببینی کی به شماره 100 میرسه. این اشتغال فکری هم یه واکنش دفاعی بود تا فکرش رو همیشه مشغول نگه داره و دچار وسوسه جنسی نشه. چرا که سالها میگذشت که نه عشقی به سراغش اومده بود و نه ازدواجی کرده بود. مردی به مطب اومد که پسر عموش به او تجاوز کرده بود و اونم انتقامش رو از همون راه از خواهرش گرفته بود. بعد از اون ماجرا همیشه در این فکر بود که پلیس از جرمش آگاهه و از سوراخ کلید داره نگاش میکنه و مراقبشه. هر جا پلیس رو میدید راهش رو کج میکرد. چند بار به کلانتری رفته بود تا به جرمش اعتراف کنه، اما در لحظه آخر ترسیده و فرار کرده بود. یک مورد دیگه این که زنی بود که همیشه مار جلوی چشمش میومد. پایه‌های میز و صندلی رو مثل مار زنده‌ای میدید. حتی مثل شخصیت‌های داستانی فکر میکرد روبان روی موهاش تبدیل به مار شده. دکتر فروید به این نتیجه رسیده بود که مار نماد اولیه جنسی است، جانشینی برای آلت افراشته مرد. زمانی که فکر کردن به آلت مرد رو گناه میدونستند، در ذهنشون اون رو تبدیل به مار میکردند. بیمار بعدی زن 33 ساله‌ای بود که از وارد شدن به مغازه میترسید، مگر اینکه همراهی با خودش داشته باشه. چند ماه پیش به فروشگاهی میره و 2 نفر فروشنده به لباسایی که تنش بود میخندند. یکی از فروشنده ها خوش چهره بود. زن متأثر میشه و از مغازه فرار میکنه. تحقیق دکتر فروید مشخص کرد که اون زن نه تنها لباس خوبی به تن داشته، بلکه سلیقه زیادی هم به خرج داده بوده. این توهم ترس باید خاطره بدی رو میپوشوند. فروید توسط خواب مصنوعی یا همون هیپنوتیزم زن رو به دوران 8 سالگیش برد. در اون زمان به یک شیرینی فروشی رفته بود. صاحب مغازه از روی لباس به حالت تناسلی اون دست زده بود. دختر 1 هفته بعد باز هم به همون مغازه میره. مغازه‌دار برگشتن دختر به اون مغازه رو نشونی رضایت دختر از اون حرکت تلقی میکنه و باز دوباره همون تماس رو برقرار میکنه. اون خاطره واپس زده شده الان به صورت اضطراب شدید خودش رو بروز میداد. آیا عمل زشت مغازه‌دار عامل آسیب رسوندن بود؟ نه. زن بعد از چند جلسه اعتراف کرد که برگشتن به اون مغازه رو پیش خودش تمایل به عمل اون مرد تلقی کرده و در نتیجه احساس گناه میکنه. به همون دلیل از تنها رفتن به فروشگاه‌ها میترسید. نه به این علت که فروشنده به لباس اون بخنده، بلکه به این دلیل که ممکن بود خودش بخواد تا مرد دلخواهی اون رو نوازش کنه. گناه به اضافه ترس موجب اضطراب شده بود. بیمار دیگه‌ای دانشجوی جوانی بود که به خواهرش تجاوز کرده، عموزاده‌اش رو کشته و خونش رو به آتیش کشیده بود. دکتر فروید در یک بازسنجی کوتاه متوجه شد که عموزاده زنده است. خون سر جاشه و به خواهرم آسیبی نرسیده. دکتر به دنبال چیزی بود که باعث شده بود چنین احساس گناهی به وجود بیاد. ولو پول خورد و خوراکت رو در اون راه صرف کنی. 15 کیلو لاغر شدن رو میتونی تحمل کنی، چرا که قابل جبرانه، ولی از دست دادن سلامت عقلی قابل جبران نیست. دکترای زیادی متوجه شده یا گمون کرده بودند که علت بیماری بعضی از بیمارانشون مسائل جنسی است. اما صحبت کردن راجع به اون قبیل موضوعات ممنوع بود. دکتر زیگموند فروید اولین کسی بود که نوری به درون اون اتاق تاریک انداخت. این امکان در خلوت کامل، فضای بی حضور مستخدم یا اعضای خانواده و یا بدون حضور بیمار دیگه‌ای حاصل می‌شد. فضای علمی و زاهدانه مطب دکتر به بیمار آزادی میداد تا به عمق خاطرات دفن شده خودش نفوذ پیدا کنه. رفتار و شخصیت دکتر زیگموند فروید کاملا شایسته اون اعترافات ظریف بود. با وقار، صمیمی و دلسوز، مردی آرام و پایبند به خانواده که اعترافات بسیار زشت رو با خونسردی یک دانشمند گوش میداد. با لباس متداول پزشکان در برابر بیمار میشست. کت مشکی، جلیقه کلفت با زنجیر ساعت طلا، پیراهن و کراوات مشکی، موهای سر و رو کمی خاکستری و چشمهای تیره رنگی که موجب اعتقاد و ایمان به روش‌ها و محرک‌های او میشد. دوستان، در اینجا به انتهای این ویدیو میرسیم. این ویدیو
مقدمه کوتاهی بود به برخی از روش‌های درمانی زیگموند فروید، روانشناس مشهور اتریشی. از این به بعد هر از گاهی یه سرکی خواهیم کشید به این مطلب و شاید برخی از توصیه‌ها و روش‌های درمانی فروید هنوزم که هنوزه بعد از 100 سال بتونه درمانی باشه واسه برخی از زخم‌ها و اون مشکلات روحی هممون. دوستان، در اینجا به انتهای این ویدیو رسیدیم. تا ویدیوهای بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.